پیش از همه آمد به زمین آدم و حوا. پیش از همه آمد به زمین آدم و حوا. کو یوسف و یعقوب، کجا شد زلیخا؟ کو خسرو و شیرین وطن کرده به صحرا؟ کو لیلی و مجنون، کجا وامق و عذرا؟ از جور فلک چاکی گریبان همه رفتند. حکایت کنن از بزرگان دین، حقیقت شناسان عین الیقین، که صاحب دل بر پلنگ نشست، همه رفت رهوار و مار به دست. یکی گفتش ای مردی خدای، بدین راه که رفتی مرا راه نمای. اگر پلنگم زبون است و مار، ار پلنگم زبون است و مار، و اگر فیل و کرگد شگفتی مدار. برو در خدمت پیری مغانی، بکن طاعت به هنگام جوانی. به پیری قوت طاعت نماند، به پیری قوت طاعت نماند، و یا قابیز تو را فرصت نماند. یک وجب راه است بدین از تو تا دامان خاک، در سر مژگان چو اشک ایستاده ای هوشیار باش. تو هم گردن از حکم داور مپیچ، کی گردن نپیچه از حکم تو هیچ. مگو ای تشنه فردا آب نوشم، با پیری در ره طاعت بکوشم. با بوی پیری چندین نوجوانی، برفت به توبه از این دار فانی. جامعه واقف دم باش، عزیزان رفتن، ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی. چندین غمی مال و حسرت دنیا چیست؟ هرگیز دیدی کسی که جاوید بزیست؟ این چند نفس در تن تو عاریتی است، با عاریتی باید زیست. نوشیروان کجا شد و دارا و یزد و گردان شاهنامه و خانان قیصران. مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. می نگوید به نفس ای بدکش، هم به من ساختی و هم بر خویش. عاقبت حال این چونین بوده، چون نکردی عمل بفرموده. این که می خستی و می خفتی، زن و فرزند و مال می گفتی. بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت؟ حاصل دنیا چی باشد ای امین؟ 9 گز کرباس با 3 گز زمین. آنچه دادی در ره حق آن توست، آنچه میماند بلای جان توست. این خاک گر به تأمل نظر کنی، چشم است و روی و قامت زیبای دلبران. زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا، زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا. و فردا حشر سازم زشت و اعما. زی زیر خاک خیزد دیدش کور، سیاه گشته دلش چون لیل بی نور. کند ناله همان بنده به مولا، که حکمت چیست چشمم کرده اعما. به دنیا داشتم دو چشم روشن، بکردی کورش ای دارنده من. بنده همتا یک شکایت یک ناله به سوی خدا می کرده است. خدا گوید ای مخلوق نادان،